طراحی پوستر سینما قبل از انقلاب نکردم، اما تمام پوسترهای سینمای آزاد رو طراحی کردم و همیشه هم سعی میکردم تجربه های تازه و نو انجام بدم که نشده باشه. چون که پدرم عکاس بود، از اولین عکاس‌های تهران، عکاسی زهره در لاله‌زار. مجبورم می‌خورده برگردم عقب. 3 برادر، یکی 7، یکی 9، یکی 11 ساله، در یک سالی از شهر عراق در زمستان با گیوه های پاره میآیند به تهران، چون که پدرشون فوت کرده بود و مادرشون ازدواج مجدد. برادر بزرگتر که 12 سال است می رود بر ارتش شاهنشاهی نام‌نویسی میکنه به عنوان سرباز استخدامی، برای اینکه حقوق دائم داشته باشه. برادر وسطی رو میگذارد شاگرد خیاطخانه، برادر کوچکتر رو که پدر منه میگذاره شاگرد عکاسخانه چهره نما، اولین عکاسی تهران. و این شاگرد پادو کم کم عکاسی رو یاد میگیره. اوایل هم چراغ نداشتن، با نور خورشید میگرفتن، دریچه دوربین رو برمی داشتن، نور میدادند. و وقتی که اوستا نبوده یاد میگیره که یواشکی عکسم بگیره و بعد اوستا میبینه بلده، میسپره دستش. بزرگ که میشه یک عکاسی در تهران راه میاندازه. اون موقع 2 تا عکاسی بیشتر در تهران نبود. در همون لاله‌زار که عکاسی زهره بوده که هم عکاسی همایون. به این دلایل من در حقیقت با این متریال کاغذ و دارو و تاریکخانه هم آشنا میشم. از تاریکخانه با خودم تکه های کاغذ و دارو برمیدارم میارم خونه و یک انباری زیرپله کوچکی داشتیم که 2 پتو بهش میآویزم و یک تاریخخانه کوچک برای خودم درست میکنم و تمرین عکس. این سبب میشه که پدرم برام یک دوربین لوبیتل میخره. لوبیتل رو باید تعریف کنم. ارزان ترین دوربین ممکن اون موقع که از دوربین های 2 لنزی هم بودن، از بالا نگاه میکردن، فیلم 120 بهشون میخورد. و چون عکس های خوبی میگیرم، در سال اول همچنان اون دوربین رو دارم، یک پوستر طراحی میکنم برای یکی از جشن ها، از این مسابقاتی که میگذارند در کاخ جوانان. یک پوستر طراحی میکنم و جایزه اول رو میگیره. یک سکه 5 پهلوی. اولین کاری که میکنم میفروشم و یک دوربین نیکورمات مال کارخانه نیکون میخرم و یک لنز 300 میلیمتر. میشم عکاس دانشکده. پروژه های دوستان رو عکاسی میکنم، بجز حالا عکس های پورتری که میگیرم از دوستان که از همشون سند و مدرک جوانیشون رو الان دارم، بخشی از درآمدم میشه. همچنان که کانون پرورش فکری مشغول هستم، یک شغل عکاسی اینجوری هم دارم برای کسانی که فارغ التحصیل میشن، از شاسیاشون یا ماکتاشون عکس میخوان. یکی از تجربیاتم این سبب میشه که با عکاسی پوستر بسازم، نه لزوما تصویرسازی.
ایلوستریشن که در کانون کرده بودم. یک دلیل دیگرش این بود که برای یکی از پوسترهایی که در کانون طراحی کرده بودم با تصویرسازی، فرشید مسقالی پیشنهاد میکنه که اینو با عکس بساز. و باز یک شانس مجدد من آشنایی با معصومی است که میرم آتلیه‌اش و برای اولین بار دوربین‌ها و فلاش‌های حرفه‌ای میبینم. اونجا با معصومی آشنا میشم و اون تجربه ها رو میکنم که تعدادی پوستر برای سینمای آزاد میسازم که بر مبنای تجربه عکاسان است. بعد که خودم دوربین دار میشم این تجربیات رو ادامه میدم. در سال 48 که هنوز به سربازی نرفتم، غلام حسین سایدی کتاب الفبا رو در میاره و با او آشنا میشم، چون که جلد کتابام رو میشناخته و برای او هم جلد کتاب چند تایی ساخته بودم. میگه بیا با الفبا همکاری بکن. در الفبا خیلی ها کار میکنن، خیلی نویسندگان و مترجمین معتبر که باز شانس بعدی من آشنایی با اونهاست. به جز طراحی جلدی که برای کتاب الفبا میکنم، بعضی از مقالات و قصه ها رو تصویر سازی میکنم. آقای رضا جعفری میگه یک کتاب قصه‌ای به اسم کلات نان سایدی نوشته، بیان تصویرسازی بکن. اولین تصویرسازی کتاب کودکم اون میشه که چاپ میشه. دومیش بارون شاملوست. آقای رضا جعفری گفتش که امیرکبیر داره بزرگ میشه، خیلی فکر داریم، بیا آتلیه امیرکبیر رو راه بنداز. من آتلیه گرافیک امیرکبیر رو راه اندازی کردم که در خاطرات باز آقای جعفری هست در اون کتابش و با قصدی که داشتن که موفق هم شدند. امیرکبیر موفق شد که روزی یک جلد کتاب در بیاره. برای اولین بار صنعت نشر کتاب در ایران تونست که صنعت بشه. یونیفرم های خیلی زیادی طراحی کردیم، همچنان که بعضیشون رو نگاه میکنم، گاهی که خودم نمونه ای ندارم میبینم که همچنان داره کار میکنه. مثلا تمام کارهای سایدی یا تمام کارهای فروغ فرخزاد، برای اونها یونیفرم های خاص دگرگون شونده ساختم که طراحی هاشون اندکی هم تغییر بکنه، مثلا با تصویرسازی های متفاوت تری.